وقتی همه ماسک دارن، پیدا کردن قاتل آسون نیست، مخصوصا اگه خودت از همه مشکوک‌تر باشی. تو این ویدیو می‌خوایم یه معرفی کوتاه و بدون اسپویل از فصل دوم داشته باشیم. بعدم بریم سراغ تحلیل 4 قسمت ابتدایی فصل دوم. 4 قسمت بعدی این سریال هم قراره 12 شهریور منتشر بشه. در آخر هم بخش مورد علاقه خودم، یعنی پیشبینی ادامه سریال. توی فصل دوم سریال، ونزدی بعد از یه تابستون جنجالی دوباره به نیورمور برمیگرده. خیلی زود متوجه میشه مدرسه دوست داشتنیش میزبان اتفاقات مرموز جدیده، از قتل‌های زنجیره‌ای تا پرونده‌های محرمانه‌ای که حتی خودش هم بیخبره. یه قاتل جدید در راهه و این بار خود ونزدی مظنون اصلیه. یه سری تغییرات مهم تو این فصل داریم: اومدن دانش آموزای جدید و جایگزینی افرادی که تو فصل قبل کشته شدن. گونه‌های جدیدی از طرد شدگان مثل آویان‌ها که قدرت کنترل پرندگان رو دارن و ونزدی که قدرت‌هاش در حال تکامل و روابط بین شخصیت‌ها که پیچیده و عمیق‌تر شده. حالا به نظرتون ونزدی میتونه راز این قاتل رو کشف کنه یا خودش هم بخشی از این توطئه است؟ به نظر من که این سریال کاملا شبیه فصل اول و داستان تکراری رو دنبال میکنه و عملکرد ضعیف‌تری خواهد داشت. راستی اگه به ویدیوهای تحلیل و معرفی فیلم علاقه دارید، حتما سینتاپ رو سابسکرایب کنید. خب بریم قسمت به قسمت سریال رو بررسی کنیم که قطعاً همراه با اسپویل کامل سریاله. و خب طبعاً توصیه من اینه که اول سریال رو ببینید و بعد بیاید سراغ این ویدیو. با شروع قسمت اول، بعد از یه توضیح کوتاه در مورد تابستانی که گذشت، دوباره به نیورمور برمیگردیم. پلاکی رو میبینیم که کلمه آدامز رو با جایگزین کردن 4 به جای A و 5 به جای S نشون میده. پلاک که مربوط به نیوجرسی نشون میده خانواده آدامز اهل نیوجرسی هستن. با ورود به مدرسه با مدیر جدید آشنا میشیم. مدیر نیورمور که یه آتش افروزه داره سعی میکنه با ریبرند نیورمور دوباره اقتدار رو به مدرسه برگردونه و بتونه مدرسه رو سر پا نگه داره. میبینیم که بسیار از رنگ بنفش استفاده میکنه. حتی رنگ لباس فرم دانش آموزا هم از آبی به بنفش تغییر کرده. در ادامه متوجه تغییرات شخصیت اینید میشیم که باعث شده از پارتنر قبلیش یعنی ایجکس فاصله بگیره و با یکی دیگه از گورگیناها به اسم برونو در رابطه باشه. پاگزلی برادر ونزدی هم که از امسال وارد مدرسه میشه با یوجین هم اتاق شده، توی اتاقی به اسم کالیبان هال که قبلا اتاق گومز پدر ونزدی هم بوده. یه نقاشی با نشان کالیبان روی دیواره که اشاره داره به شخصیت کالیبان در یکی از داستان‌های شکسپیر. اونم مثل شخصیت‌های داستان ما یه کاراکتر دوگانه هیولا انسان داره. یوجین هم تواناییش پیشرفت کرده و علاوه بر زنبورها بقیه حشرات رو هم میتونه کنترل کنه. پاگزلی که یکی از شخصیت‌های مهم داستان خانواده آدامزه، اگه نتفلیکس همینجوری بخواد هر 3 سال یه بار یه فصل منتشر کنه، میتونیم امیدوار باشیم تو 40 سالگیش ماجراهای مهمش رو به تصویر بکشه. کاراکترهای یوجین و پاگزلی که بازیگرهای نوجوان داشتن تو این 3 سال حسابی از نظر ظاهری تغییر کردن. شخصیت خاویر به خاطر حواشی که بعد از پخش فصل اول داشت از سریال کنار گذاشته شده و توی سریال در توضیح نبودنش میگن که با پدرش به سوئیس رفته. از اونجایی که پدر خاویر یکی از حامیان اصلی مدرسه بوده، بعد از نبودش مدرسه به مشکلات مالی برخورده و در تلاشن که بتونن حامی مالی جذب کنن. همین موضوع دلیلی شده برای انتخاب مادر ونزدی به عنوان ریاست کمیته جذب کمک‌های مالی و همچنین اقامت اونا تو کلبه راتوود و حضور پررنگتر خانواده آدامز تو فصل دوم. در سکانس بعد میریم سراغ صحنه اولین قتل فصل دوم که نوع حمله پرندگان و شیوه قتل اشاره مستقیم به فیلم پرندگان آلفرد هیچکاک داره. کلاغ تک چشمی که توی قسمت‌های مختلف می‌بینیمش و به نظر میرسه یه جورای رهبر بقیه پرندگانه. توی ابتدای این قسمت یه عروسک یک چشم دیدیم که شبیه این کلاغ بود. راننده خانواده آدامز یعنی لرچ هم دقیقاً به همین شکل تک چشمه. شاید ربطی به هم نداشته باشن، ولی سریال توی فصل اول هم نشون داده خیلی سعی میکنه با نشونهای واضح ما رو گمراه کنه. داستان درخت جمجمه که ایجکس برای تازه واردها تعریف میکنه، سبک انیمیشن سازیش با سبک انیمیشن عروس مردگان یکسانه که کارگردان این انیمیشن هم تیم برتونه. روی دیوار اتاق مدیر تصویری از ادگار آلن پو رو میبینیم که اونو به عنوان یکی از فارغ التحصیلان نیورمور معرفی میکنه.
توی فیلم اشارات بسیاری به این شخصیت شده، از مجسمه اون توی فصل اول گرفته تا اسم کافه و نوشیدنی‌های کافه که اشاره به داستان‌های نوشته شده توسط اون داره. تو سکانس بعدی با خانم کاپری آشنا میشیم که معلم بخش موسیقی نورموره و توی روند داستان به شدت مشکوک میزنه و من یکی که خیلی بهش مشکوکم. در ادامه میبینیم که دانش آموزای داوینچی دارن مجسمه چوبی کلاغو میسازن. از طرف مادر ونزدی هم گفته میشه که ونزدی و خالش جفتشون کلاغ هستن. خاله ونزدی یعنی اوفیلیا فرامپ مثل ونزدی بعد از استفاده از قابلیتاش اشک از چشماش جاری میشده و شباهت زیادی به ونزدی داره. ونزدی از طرف خاویر یه تصویر کلاغ هدیه گرفته که همون کلاغ تک چشم داستانه. پاگزلی به درخت جمجمه میره و به شکل اتفاقی باعث بیدار شدن زامبی میشه که در ادامه تبدیل میشه به یکی از شخصیت‌های مهم داستان. این صحنه بسیار شبیه فرانک وینی از دیگر ساخته‌های تیم برتونه. توی سکانس پایانی این قسمت هم ونزدی یه ویژن از مرگ اینت میبینه که اینت اونو مقصر میدونه. از اونجایی که توی فصل قبل هم دیدیم و اینجا هم مادر ونزدی اشاره میکنه، ویژن ها دید کاملی نمیدن و ممکنه برداشت اشتباهی از اونا بشه. در این حال هم میدونیم که نمیشه جلوی آینده رو گرفت. من فکر میکنم این ویژن به شکل دیگه‌ای تا پایان سریال روایت بشه. البته سریال نشون داده خیلی راحت شخصیت ها رو به کشتن میده و مرگ اینت میتونه صحنه‌ای به یاد موندنی خلق کنه. توی قسمت دوم وقتی ونزدی به خونه گالپین کلانتر سابق میره، میبینیم که نوشته‌های روی دیوار خونه است که مردم بعد از افشای قتل‌ها توسط پسر کلانتر اونا رو نوشتن. همینجا میبینیم که گالپین هم دقیقاً مثل دوستش به قتل رسیده و شاهد از کار افتادن قدرت‌های ونزدی هم هستیم. یکی از شخصیت‌های جدیدی که باهاش آشنا میشیم پروفسور اورلافه. کریستوفر لوید نقشش رو بازی میکنه که اونو از سگانه بازگشت به آینده میشناسیم. این بازیگر نقش عمو فسر تو خانواده آدامز محصول 1991 هم بازی کرده. همینجا هم با آویان‌ها آشنا میشیم که قدرت کنترل پرندگان رو دارن. با ورود به تیمارستان با شخصیت جودی به عنوان مدیر تیمارستان و دکتر فربرن به عنوان روانپزشک ارشد تیمارستان آشنا میشیم. به شخصیت جودی نگاه کنید. به نظرتون بهش میخوره قاتل باشه؟ بیشتر میخوره منگول باشه. بگذاریم. با دزدیده شدن اینت و برونو وارد فضای برج ایاگو میشیم که اینت میگه چند سال پیش بعد از یه طوفان الکتریکی آسیب دیده که اشاره‌ای داره به این صحنه در فیلم بازگشت به آینده کریستوفر لوید. اینجا متوجه میشیم که این آدم ربایی و بسیاری از نشونه‌هایی که از ابتدای سریال دیدیم کار اگنسه که البته این یه سری تناقض و علامت سوال توی داستان باز میکنه که امیدوارم تا پایان فصل سریال بهش جواب بده. با شروع قسمت سوم زامبی داستان بعد از خوردن مغز اولین انسان بدن و مغزش در حال بازسازیه. ونزدی با کمک اگنس متوجه پیام آخر همکار گالپین میشه و میره سراغ کلبه مخفی اونا. برای رسیدن به کلبه هم با اردوی مدرسه همراه میشه. توی اردوگاه سرپرست پیشاهنگ‌ها و صحبت کردن پیشاهنگ‌ها بسیار شبیه فیلم غلاف تمام فلزی استنلی کوبریک. آهنگی که موقع رفتن ونزدی به کلبه خونده میشه کاملا اشاره میکنه به خود ونزدی و مسیری که پیش رو داره. اینجاست که ونزدی با لوئیس و یه سری از پرونده‌های قتل طرد شده ها آشنا میشه. با حمله مجدد پیشاهنگ‌ها زامبی مغز سرپرستشون رو میخوره و با تبر به در چوبی حمام گومز حمله میکنه که بسیار یادآور فیلم شاینینگ استنلی کوبریک. در پایان این قسمت زامبی به تیمارستان برده میشه و با باز شدن پای لورد گیتس و اومدنش به تیمارستان جمع همه شخصیت‌های منفی جمع میشه. در شروع قسمت چهارم با ورود شخصیت مادر بزرگ به داستان متوجه میشیم که خاکستر طرد شده ها جعلیه و مرگشون جعل شده. شخصیت مادر بزرگ توی داستان‌های مختلف خانواده آدامز بعضی جاها مادر گومز و بعضی جاها مثل همین سریال مادر مورتیشیا بوده. ونزدی از عمو فستر میخواد که وارد تیمارستان بشه و براش جاسوسی کنه که همینجا میگه قبلا هم به خاطر خالش اوفیلیا وارد اونجا شده. بعد از ورود عمو فستر به تیمارستان ونزدی بهش پیغام میده که دنبال استون هرست باشه که احتمالاً کلید ماجراست. استون هرست قبلا معلم نورمور بوده
بعد از حمله کلاغ‌ها تو محیط مدرسه، ونزدی دنبال شخصیت شنلدار میره و حدس میزنه که احتمالاً کار خانم کاپری معلم موسیقی مدرسه باشه. بیانکا که به کمک ایجکس در حال مخفی کردن مادرشه، متوجه صحبت‌های مخفی مدیر مدرسه میشه. ولی به نظرم مثل فصل اول سریال سعی داره مدیر رو آدم بدی جا بزنه. اما احتمالاً مدیر آدم بدی نباشه. ونزدی با کمک اگنس وارد تیمارستان میشه و خودش شروع اتفاقات فاجعه بار رو رقم میزنه. ونزدی که میره سراغ عمو فستر تا اونو آزاد کنه. با هم میرن سراغ لوئیس و متوجه میشن لوئیس یه پروژه مخفیه، نه یه شخص. پروژه یکپارچه سازی بلند مدت طرد شدگان. و اینجا متوجه میشه طرد شدگانی که مرگشون جعل شده توی لوئیس نگهداری میشن و میگه که گالپین چون نگران تایلر مشغول تحقیق در این مورد بوده. توی سلول آخر زنی مرموز رو میبینیم که سریال دوست داره ما باور کنیم اوفیلیا خاله ونزدیه. در همین حین جودی وارد لوئیس میشه و مشخص میکنه خودش یه آویانه که با پروژه لوئیس تونسته به قدرت برسه که کاری از جانب پدرش یعنی استونهرست. فستر هم با نیروی خودش برق تیمارستان رو قطع میکنه و باعث آزاد شدن همه اینا میشه. لورل گیتس هم از این موقعیت سوء استفاده میکنه تا تایلر رو آزاد کنه که همین باعث مرگ خودش میشه. زامبی داستانم که حسابی مغز همه رو خورده تا حد زیادی خودش رو بازسازی کرده. بعد از کشتن دکتر فربرن میبینیم که به استونهرست میگه دوست قدیمی. احتمالاً دوتاشون تو پروژه لوئیس با هم همکاری داشتن. توی سکانس پایانی هم تایلر ونزدی رو به بیرون پرت میکنه و ضربه سختی میخوره. بریم سراغ پیشبینی ادامه داستان. با زنده موندن جودی، تایلر و زامبی داستان که حالا از همیشه به انسان شبیه تره، 3 تا قاتل رو داریم. از طرفی هم زن مرموزی که مشخص نشد کیه. اگه اوفیلیا یعنی خاله ونزدی باشه، یه سوتی بزرگ از سمت سریاله. چرا که عمو فستر باید اونو میشناخت. ولی از اونجایی که گالپین خیلی پیگیر این پروژه بود، شاید این زن مادر تایلر باشه که سرنوشتش از ابتدای سریال مشخص نبود. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.